سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد بهترین درمان‌های طبیعی و مکمل برای کاهش پلاک در شریان‌ها و جلوگیری از بیماری‌های قلبی و عروقی صحبت کنیم. اما ابتدا ببینیم چه چیزی باعث تشکیل پلاک در خون میشه. هنگامی که رگ‌ها آسیب می‌بینند و جریان خون مسدود میشه، در این وضعیت تصلب شرايین پیش میاد. این وضعیت زمانی است که اندوتلیال ملتهب میشه و در طی سالها بدون علائم به آرامی گسترش پیدا میکنه. اندوتلیوم تنها لایه سلولی است که سطح داخلی شریان‌ها رو پوشش میده. همینطور در مکانهایی که سلولهای اندوتلیال آسیب دیده‌اند، پلاک شروع به تشکیل شدن میکنه. پلاک یک ماده چربیه که از کلسترول، کلسیم، مواد زائد سلولی و پروتئین لخته کننده خون به نام فیبرین تشکیل میشه و همونطور که پلاک بزرگتر میشه به اندوتلیون آسیب بیشتری وارد میکنه و باعث التهاب بیشتر میشه. سلولهای اندوتلیال آسیب دیده نمیتونن اکسید نیتریت رو به درستی تولید کنند. اکسید نیتریت برای شل شدن و گشاد شدن رگ‌های خونی بسیار مهمه و در نتیجه شریان‌ها سفت و باریک میشن. جریان خون به قلب، مغز و سایر اندام‌های حیاتی کاهش پیدا میکنه و قلب رو مجبور میکنه تا برای انتقال خون به سراسر بدن به شدت پمپاژ کنه. همونطور که سیستم ایمنی به ارسال گلبولهای سفید خون برای حمله به پلاک ادامه میدهند، ناپایدارتر میشوند و ناگهان پلاک پاره میشه و لخته یا ترومبوز تشکیل میشود که شریان رو مسدود میکنه و باعث حمله قلبی یا سکته میشه. ولی در وهله اول چه چیزی باعث تشکیل پلاک میشه؟ شاید شنیده باشید که کلسترول بد یا LDL باعث ایجاد پلاک میشود. با این حال ذرات LDL به خود به دیواره شریان ها نمیچسبند. چیزی که کلسترول LDL رو به پلاک کشنده تبدیل میکنه اکسیداتیو میباشه. با یک مثالی موضوع رو شرح میدیم. اکسیداسیون واکنشی است که وقتی آهن با اکسیژن در تماس باشه خود به خود زنگ میزنه. حالا تصور کنید LDL درست مانند آهن زنگ میزنه. مطالعات نشان میده افرادی که در معرض خطر جدی حمله قلبی هستند تا حدی که نیاز به جراحی پیدا میکنن، در واقع کلسترول LDL توانایی اکسید شدن بالایی داره و همین امر باعث آسیب دیدگی میشه. البته کلسترول LDL بسیار مستعد اکسیداسیون میباشه. برای رفع این مشکل میتوان از غذاهای حاوی پروبیوتیک دار مصرف کرد که به سلامت روده کمک میکنه و همینطور محققان توافق دارن که وقتی صحبت از سلامتی قلب و تصلب شرايین به میان میآید، غذاهای حاوی پروبیوتیک دار سهم بزرگی در سلامت کل بدن داره. به عنوان مثال کینجی یک غذای سنتی کره است که از کلم تخمیر شده تهیه میشه. غذای مناسبی برای کاهش سرعت تجمع پلاک شریانی است. در واقع یک مطالعه نشان داد که کیمچی در واقع بهتر از یک قرص استاتین در جلوگیری از تشکیل پلاک و کاهش کلسترول LDL نقش مهمی داره. محتوای پروبیوتیک به از بین بردن سموم و مواد شیمیایی مضر در روده کمک میکنه. محققان نشان دادن که باکتری‌های دوستدار پروبیوتیک‌ها باکتری‌های دوستدار معده و روده میباشند که میتوانند از علائم بیش از 200 بیماری مختلف پیشگیری و درمان کنند. مواد بعدی کنجد میباشه. کنجد این دانه ریز دارای طعمی متمایز و سرشار از ویتامین‌ها و مواد معدنی از جمله مس و منگزه. دانه‌های کنجد حاوی دوز آهن، فسفر، کلسیم، منیزیم، ویتامین B1، روی، مولیبن، سلنیوم و حتی فیبر. خواص کنجد برای سلامت قلب به دلیل دو ماده شگفت‌انگیز به نام‌های سزامین و سیاملین. کنجد دارای برخی از خواص قوی کاهش دهنده کلستروله که ممکنه به جلوگیری از فشار خون بالا و حتی افزایش سطح ویتامین ای کمک کنه. یک مطالعه نشان داد که مصرف روزانه روغن کنجد به مدت 45 روز میتونه به طور طبیعی فشار خون رو کاهش بده. مطالعه دیگری هم نشان داد که روغن کنجد از تصلب شرايین جلوگیری میکنه. کنجد همچنین میتونه کبد رو از آسیب اکسیداتیو محافظت کنه. قابل توجه است که دانشمندان حتی نشان دادن که این دانه داروی محبوب
برای زانو درد ناشی از آرتریت مؤثر می باشه. مواد بعدی L-آرژینینه که یک منبع طبیعی برای عروق گرفتگی خون می باشه. L-آرژینین یک اسید آمینه است و قادر تا 24% از ضخیم شدن شریان ها جلوگیری کنه. بر اساس مطالعات این اسید آمینه قدرتمند همچنین برای مبارزه با التهاب یک عامل کلیدی در بیماری قلبی در میان سایر فواید مهم سلامتی شناخته شده است. L-آرژینین همچنین خطر تصلب شرايین و حمله قلبی رو کاهش میده، رگ‌های خونی رو ترمیم و با نارسایی قلبی و بیماری عروق کرونل مبارزه میکنه. حتی سبب کاهش فشار خون میشه. نشان داده شده که L-آرژینین به 158 بیماری مختلف کمک میکنه. در واقع نزدیک به 300 ماده طبیعی وجود داره که برای سلامت قلب مفید هستند. باید گفت که داروها همیشه راه حل درمان نیستند، بلکه یک رژیم غذایی سالم، ورزش همراه با درمانهای طبیعی میتونه برای سالها قلبتون رو سالم نگه داره. دوستان اگه تا اینجای ویدیو رو پسند کردید لطفاً لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه که افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همچنین عضو کانال ما بشید. میرسیم به سبزیجات چیلی پایی. سبزیجات چیلی پایی به خلاص شدن از شر پلاک کمک میکنه، چون حاوی ترکیبی به نام دیم هستند که میتونه از تشکیل بیوفیلم جلوگیری کنه. سبزیجات چیلی پایی به تولید صفرا کمک میکنن که برای جذب ویتامین‌های محلولی در چربی از جمله ویتامین E و ویتامین K2 ضروری است. غذاهایی که حاوی ویتامین K بالایی هستند به علاوه کره، پنیرهای سفت مانند پارمیجانو و گودا، ماست، زرده تخم مرغ و جگر مرغ، همچنین گوشت گاو حاوی ویتامین K در مقادیر کمتر هستند. همچنین ماست سرشار از پروبیوتیک هایی است که از سلامت روده حمایت میکنه. میرسیم به آخرین مکمل به نام کوانزیم Q10 میباشه. همطور که آگاه هستید اکسیداسیون نه تنها بر خون تأثیر میذاره، بلکه میتوکندری های تولید کننده انرژی رو در سلول های مانند سلول های قلب هم از بین میبره. کوانزیم Q10 از میتوکندری در تولید انرژی پشتیبانی میکنه. برای سلول های قلب بسیار مهمه، زیرا زمانی که شریان ها توسط پلاک مسدود میشوند قلب باید قوی تر پمپاژ کنه. کوانتوم Q10 یک آنتی اکسیدان قوی است و بنابراین میتونه به جلوگیری از اکسید شدن LDL هم کمک کنه. نشان داده شده که مکمل کوانزیم Q10 به طور قابل توجهی کلسترول HDL رو افزایش میده، چون گرهای التهابی رو کاهش و فشار خون رو پایین میاره. حتی به افرادی که دچار حمله قلبی شدن هم کمک میکنه تا از عوارض جلوگیری کنه. در حالی که میتونیم مکمل کوانزیم Q10 رو مصرف بکنیم، اما در مواد غذایی مانند گوشت گاو تغذیه شده با علف مقادیر کمی هم وجود داره. کوانتوم Q10 همینطور در غذاهای مانند ماهی‌های چرب، قزلالا، ساردین، اسفناج، گل کلم بروکلی و در میوه‌ها در پرتقال و توت فرنگی، همینطور در حبوبات میتوان سویا، عدس و بادام زمینی رو نام برد و همینطور در مغزها میتوان دانه کنجد و پسته این مواد مفید رو مصرف کرد. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا آخر این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه که افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا بکنن. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.